سلام عزیزان، خوش آمده به برنامه آشپزی. امروز باز هم در خدمت شما مثل همیشه هستیم و همیشه کوشش کردیم که غذای بسیار خوب، مزه‌دار و طعمدار براتون آماده بسازیم. همیشه کوشش کنید که غذای خوب برای خود آماده بسازید، اقتصادی باشه، طعمدار باشه، قوی باشه و پر انرژی باشه. پس امروز نوبت چیست؟ نوبت یک سالاد بسیار خوبی است که به نام رشین سالاد میگن یا سالاد روسی که همراه با زردک و کچالو، نمیفهم که ایجاد تخم جوشانده، خلاصه همه چیز است. میریم مواد لازمش هم میبینیم و دوباره برمیگردیم. سالاد روسی: تخم مرغ، زردک، سس مایونز، کچالو، بادنجان رومی، مولی سرخک، بادرنگ، نوش پیاز، نمک، مرچ سیاه، زیتون، کرم. خب عزیزان، مواد لازم یادداشت گرفتی؟ مواد لازم همی بود و بعضی تغییرات شما میتونید بعضی مواد کاشی که نداشته باشه هیچ فرق نمیکنه اضافهش نکنه. و مواد اصلیش که هست باید که باشه یکی تخم مرغ است، دوم زردک، سومش هم سس مایونز باید که از اون داشته باشیم. من پیش از پیش آب جوش آوردم به خاطر از اینکه وقت زیاد ضرورت داره تا آماده بسازیم این سالاد. داخل دیگه کچالو را همراه با زردک اضافه کردیم تا به جوشه و نرم شود و همین رقم احساس جوشیده نرم میشه، پخته میشه. وقتی جوش خورد و آماده شد بعدش چی میکنیم؟ دیگه موادش آماده میسازیم. خب به خاطر از اینکه زردک کچالو یک جا اضافه کردیم، نشایستی که می داشته باشه زردک به شکل کف در قسمت بالایی دیگ آماده کف میکنه، چون نشایسته است. خدا نشایسته همین رقم آماده میشه. خب اینا رو میگذاریم تا جوش بیه، آماده شود و دیگه مواد که ضرورت داره به خاطر تزیینش، به خاطر مخلوط کردنش، به خاطر آماده ساختنش اونا رو ضرورت داره، باید اونا رو آماده بسازیم. اول شروع میکنیم از بادنجان رومی. خب اینا میگذاریم این قسمت و اینا میگذاریم اینجا. بادنجان رومی را از قسمت وسط نصف میکنیم، بعدش به دو تقسیمش میکنیم و این قسمت داخلکشه به شکل دور میکنیم و باز هم یک برش دیگه میدیم، یعنی به شکل باید که آماده شود. این را همینجا میگذاریم. و این را هم برش میکنیم. یک دانه بادنجان رومی دیگه هم ضرورت دارم. در حاصلش داخل ازی گوشت مرغ هم اضافه میشه، ولی من نخواستم که قدر مصرف کنیم و غیر اقتصادی آمادش کنیم. من خواستم که همین رقم اقتصادی آماده شه، قدر چی نداشته باشه که مصرفش زیادتر باشه. داریم همراه با همین سبزیجات آمادش کنیم. اینا هم از وسط برش میکنیم و بس. خب این آماده شد. حالا به چی ضرورت داریم به خاطر تزیینش که این اینجاست. یکی و یا دو مولی سرخک. فواید خیلی زیاد داره، طعم بسیار خوب داره. قسمت بالایش دور میکنیم و ایده به این شکل حلقه برش میکنیم. و دومشم همین شکل میخوایم که
برش کنم. آماده ساختیم، میگذاریمش این قسمت. بعدا نوبتش میرسه که این هم آماده بسازیم. و بادرنگ، قسمت پایین و بالاش میگیریم و این شکل نازک برش میکنیم. و این شکل نازک نازک وقتی برش کنیم میتونیم خوب تر آمادهش کنیم. خب حالا به این شکل وقتی آماده شد ایران میگذاریم این قسمت هایی که بردار است اونا رو خرد میکنیم. پس به این شکل و به این اندازه خرد آمادهش میسازیم که این قسمت باشه و شروع میکنیم دیگه شه. یعنی همه از اینا را باید که همین رقم نازک نازک آماده بسازیم. ببینید به این شکل آماده شد. حالا چه میکنیم؟ اینا را همیشه بالا به بالا میگذاریم. این را میسوبانم که به خاطر از اینکه ناک است، یک بغلشان دولتر و یک بغلش نازک است. اول اینا را خلاص کنیم. این هم آماده شد. حالا نوبت از این است که اینا را اینجا بگذاریم. بادرنگ کارش تمام شد، یعنی آمادهش ساختیم و حالا نوبت میرسه به نوش پیاز. نوش پیاز بادرنگ هر دوش خرد آماده میشه و هر دوش یک جا مخلوط میشه، چرا که وقتی از این ما استفاده کنیم یک طعم خوشبوی خاصی را برای خود می داشته باشه. و ایرام به این شکل خوب نازک نازک و به شکل خوب و درست آمادهش میکنیم. نه همیشه من یک دفعه از قسمت وسط برش میکنم تا بتونیم یک جا آمادهش کنیم. به این شکل آماده میسازیم و برش کرده میدیم تا وقتی که همه اینا آماده شوند. خب اینا آماده شدن. ببینید همه‌اش آماده ساختیم. همین قسمت باشه و یک بار ما ببینم که همه کچالو همراه زردک نرم شده یا نه. خوب صحیح نرم شده، آماده و تیار است برای ما. خب میخوایم که از آب دروش کنیم. زردک چه خوب یک رنگی برای خود گرفته، کاملا هم تو رنگ سرخ و بسیار روشن خوبه برای خود گرفته. یام همیشه میگیریم از داخل آب، به خاطر از اینکه نبانه. یا شما میتونید از چرب صاف استفاده کنید و دور کنید. من میگم آب از دور نکنید، داخل از یک کمی ترکاری دیگر اضافه کرده از این میتونید یک سوپ بسیار خوب برای خود آماده بسازید، یک سوپ بسیار قوی و طعمدار. خب
همین اندازه آماده شد. گاز خاموش میکنیم و باشه کمی که سرد شود و این هم بادرنگ و نوش پیاز که اینا را همین رقم باید که مخلوط کنیم. بعدش این قسمت میگذاریم تا نوبتش برسد تا به تزیین از اینه. خب اینجا میگذاریم و حالا شروع میکنیم با آماده ساختن خیلی که بگریزه تخم جوشانده. خب 4 دانه تخم جوشانده ضرورت داریم. فقط از وسط نصفش میکنیم، باز یک دو دیگه، یعنی یک دانه تخم مرغ به 4 انسانش میشه. بعدش به این اندازه خرد آمادش میکنیم. به این اندازه آماده شد و این هم تخم جوشانده که اضافه کردیم داخل ازی تا به شکل خوب آماده شد و ما بتونیم خوبتر آمادش کنیم. خب این آماده شد. دومی قسمت ضرورت به سس مایونز داریم. اینجا میگذاریم مساله‌ای که ضرورت داریم: یکی مرچ سیاه، دومش هم یک کمک نمک و یک دانه اسپچلو یا مخلوط کن از این بیلکای خورترک. کمک نمک اضافه میکنم به اندازه و یک کمک هم مرچ سیاه اضافه میکنم. همین رقم به بسیار احتیاط مخلوطش میکنیم. چی یک خوشبویی داره. و یک دانه بشقاب میاریم اینجا میگذاریم. بعدش از این آده که آماده ساختیم داخل اضافه میکنیم. بس همیشه است. و حالا یک دانه نوبت یکی همین اون سرخکایی که هست اینا رو این قسمت میچینیم. میفهمید سلات بعضی وقتا تزیینش خیلی مهم است. باید که به شکل خوب و درست و به شکل تزیینش کنیم که رنگ خوبی رو برای خود داشته باشه. همینجا و یا اینجا. حالا باید از 4 طرفی رقم آمادهش کنم تا خوب تر آماده شد. خب اینا آماده شد. نوبت به بادنجان و رومی میرسه. هم دومش ایرام همین رقم قسمت داخلش پایین میگذاریم، قسمت پوستش بالا باشه چون یک تزیین خوبی برای سلات ما میده.
جابجایی نمیشه، تو میخوره. باید تیر خم تو نخوره و به شکل درست آماده شود جابجایی شود. خب یکان توش که نمیشه، پس به جایزه انتخاب میکنیم، یکی دیگه ایشه میاریم میمونیم. چقدر خوب شد. خب این هم آماده شد و حال نوبت چی میرسه؟ نوبت میرسه به نوش پیاز و بادرنگ که نوش پیاز بادرنگی که یک جا مخلوط کرده بودیم یه در قسمتش به 4 طرف از تقسیم میکنیم. همین رقم ببینید چه خوب یک رنگ خوب رو برای خود گرفت. همه زیر از این قسمت ها پس به شکل میمونیم و بس. خب تا اینجا آماده شد، من اینجا بگذارم و باز هم نوبت میرسه به دانای زیتون. یک زیتون از وسط نصف میکنیم. زیتون فواید بسیار زیاد داره و باید در هر سلاتی که آماده میسازی باید که مخلوط کنیم. حتی اگر سلات ها می داشته باشی مخلوطش کنی خیلی خوب میشه و مزه خوبی را برای خود هم می داشته باشه. اینجا میگذارم. اگر میخوای برنامه قبلی ما رو تماشا کنید میتونید به یوتیوب چنل تلویزیونی یک رفته در قسمت نان پیاز تماشا کنید یا هم قسمت پایینش اگه برید نان پیاز میه تا برنامه آشپزی رو میتونید تماشا کنید و لایک سابسکرایب فراموش نشه. میتونید همین رقم غذای مورد علاقتان آماده بسازید. این هم بود برنامه امروز. تا برنامه بعدی شما رو به خداوند پاک و نیاز سپارم. شاد و موفق، خوش و خوشحال، سر بلند بشه. خداحافظ.